با عرض سلام و درود خدمت همه دوستان و همراهان عزیز، امیدوارم که حال همگی خوب و خوش و عالی باشه. توی این قسمت از ویدیوی آموزشیمون میخوایم در رابطه با بیس ها صحبت بکنیم. مثلا بیس ها چی هستن و چرا اصلا نامگذاری میشن و معنای بیس در داخل تریدینگ به چه معنیه. توی این ویدیو همراه من باشید که قرار نکات جالبی رو بهتون آموزش بدم. خب بریم سر وقت چارت و ببینیم که بیس ها به چه معنی. ببینید بچه ها، کلا در تریدینگ و کلا توی معامله کردن یک سری حرکات و یک سری تغییرات قیمتی مشابه همیشه وجود داره. خب دیدید که یا قیمت به سمت بالا داره میره یا قیمت داره به سمت پایین میاد یا داره رنج میزنه، درسته؟ که توی ویدیوی روندها در رابطه با انواع روندها و اینکه چجوری شکل میگیرن صحبت کردیم که میتونید اون ویدیوش رو داخل کانال ببینید. خب گفتیم سه نوع روند داریم، درست؟ حالا بیس چیه؟ کجای این روندها ما باید دنبال بیس بگردیم و بیس به چه معناست؟ ببینید، فرض بر این بگیرید که شما یک کندل دارید و اون کندلتون به این صورته. خب این کندل یک کندل سعودیه، یک کندل سعودیه. اگر که ما این کندل رو بیایم موشکافی کنیم و ببینیم چه اتفاقی افتاده، ببینید خب اگر کندل سعودی باشه قیمت کلوزش از قیمت اوپنش بالاتره دیگه، درسته؟ اینم که هایه و اینم ببخشید این لوه و این هایه. خب در کندل سعودی این کندل داره به ما چی میگه؟ میگه اینجایی که قیمت باز شده روی کندل یه حرکت به سمت بالایی رو ما داشتیم. حالا این حرکت میتونه این شکلی باشه، رفته بالا، این هایو زده، برگشته پایین، دوباره تو همین رنج ذره بازی کرده، اومده اینجا لو زده و برگشته اینجا کلوز داده، درسته؟ خب اگر که این رو بخوایم، این روند رو بخوایم کندلش رو بکشیم به چه صورت میشه؟ خب اینجا میشه هایمون، اینجا هم که میشه لو، اینجا اوپنه و اینجا هم که بسته شده دیگه، این هم کلوزه. خب الان من این کندل رو بکشم، همین کندلی که اینجاست رو در قالب یک حرکت بازار من به شما نشون دادم که به چه صورت. همیشه کندل های ما به این صورت نیستن. بعضی اوقات شما یک کندل های دوجی میبینید که تقریبا های و لو بلندی دارن یا حالا کوتاه، فرقی نمیکنه. مهم اینه که اوپن و کلوزشون خیلی نزدیک به همه و بعضا روی هم میفته، یعنی همون جایی که اون کندل باز شده همونجا هم بسته شده. عملا هیچ اتفاق خاصی توی بازار نیفتاده توی این کندل. حالا اگر کندل روزانه باشه میفهمیم که اون روز کاملا بازار بدون حرکت بوده، به اصطلاح رنج بوده و هیچ حرکت خاصی رو نکرده. پس الان یه نکته رو فهمیدیم که روندهای رنج در تایم فریم پایین یک کندل دوجی میشن توی تایم فریم بالاتر. خب روند رنج به ما چیو میگه؟ میگه که بازار یک تعادلی داره. حالا توی اون روز اگه بخواد باشه، کندل روزانه باشه، کندل 4 ساعته باشه، ساعتی باشه، حالا هر جور که باشه، اگر فرض کنین کندل 4 ساعته است، میگیم توی اون کندل 4 ساعته ای که به صورت دوجی بوده، توی اون 4 ساعت بازار یک تعادلی داشته، یک پایداری داشته و از این تعادل خارج نشده. بعد از این رنج میبینید که خب یک حرکت ناگهانی، حالا یا به سمت بالا یا به سمت پایین اتفاق میفته که ما گفته بودیم چی؟ روند رنج از هر سمتی شکسته بشه، ادامه حرکت به همون سمت هم اتفاق میفته. خب سقف
روند رنجمون میشه همین سقف های کندلمون، لوش هم خب میشه این لو کندل. طبیعتاً سقف و بشکنه یه حرکت سودی به سمت بالا رو ما میتونیم داشته باشیم، کف هم بشکنه یک حرکت سودی به سمت پایین رو ما میتونیم داشته باشیم. به جایی که بازار از تعادل خارج میشه و دیگه اون حالت تعادل و رنجیتش رو نداره، ما خیلی باید توجه کنیم. چرا؟ چون به اون رنج قبلش و به اون تعادل قبلش ما میگیم بیس. اگر بخوایم دسته‌بندی کنیم، روندهای صعودی معمولاً به این صورت هستن، به سمت بالا حرکت میکنن، بعضا رنج میزنن میرن بالا و میبینیم که تا یه ناحیه‌ای که میرسن رنج میزنن، دوباره به سمت پایین میان و نمودار قیمتی رو برای ما تشکیل میدن. به این رنج هایی که اینجا زده میشه، به اون استراحتی که قیمت انجام میده تا یک حرکت بزرگ بعدیش رو ثبت کنه، یا به اصطلاح اگر روندمون صعودی باشه مثلا یک استراحتی قیمت میکنه تا لگ بعدی خودش رو ثبت کنه، به اون استراحت ما میگیم بیس. اوکی، الان نگاه کنید، اینجا ما یک حرکت به سمت بالا داشتیم، یه استراحت کرده قیمت، یک اصلاحی داشته، دوباره به سمت بالا حرکت کرد، رفته بالاتر، دوباره یک استراحتی اینجا قیمت انجام داده و دوباره به سمت بالا حرکت کرده و همین شکلی تا اینکه اومده اینجا یک استراحت طولانی تقریبا انجام داده، وارد یک تعادلی شده و روند از صعودی به نزولی تغییر فاز داده. دوباره ما اینجا یک استراحتی داشتیم، ادامه روند نزولیمون و اینجا. اینا رو توجه بکنید. بذارید من یه ادامه هم از این بکشم. به این صورت. خب بچه ها، به روند به سمت بالا، ببینید دارم میگم روند، یک حرکت، یک لگ پرقدرت، یک فشار خریدی که به سمت بالا اتفاق میفته و قیمت رو هول میده به سمت بالا، ما میگیم رالی. خب به حرکت به سمت پایین، یک حرکت روندار به سمت پایین مثل این لگ های نزولی که شما میبینید، ما میگیم دراپ. خب حالا بیاین این بیس ها رو به این حرکات اضافه کنیم. اینجا میشه چی؟ میشه رالی، یک بیس، دوباره رالی. پس شد یه حرکت اصلی رالی، بیس، رالی. وقتی شما رالی بیس رالی رو میبینید، یعنی اینکه الان متوجه میشید که یک حرکت به سمت بالا داشتیم، یه لگ صعودی داشتیم، قیمتی یک استراحتی کرده، دوباره یه رالی دیگه به سمت بالا رو انجام داده. ببینید رالی، دوباره اینجا یه بیس، دوباره رالی، دوباره یه بیس، دوباره رالی. حالا اینجا رالی اتفاق افتاده، بیس رو زده، قیمت برگشته به سمت پایین، یعنی تغییر روند صورت گرفته. خب اگر بخوایم نامگذاری کنیم میشه رالی، بیس، گفتم حرکت ریزشی به سمت پایین، یک لگ نزولی چی میشه؟ دراپ. آر بی دی، رالی، بیس، دراپ. حالا اینجا وارد نزول شدیم، دراپ، یک بیس داده، دوباره دراپ، یک بیس داده، دوباره دراپ. پس میشه دراپ، بیس، دراپ. یعنی وقتی که شما کلمه دراپ، بیس، دراپ رو میشنوید، یعنی اینکه قیمت داشته میریخته، یک استراحتی کرده و دوباره ادامه ریزشش رو به سمت پایین انجام داده. خب داریم به سمت پایین ریزش میکنیم، دراپ، یک بیس اتفاق افتاده و بعد اون ناحیه رنجمون به سمت بالا شکسته شده، یک رالی اتفاق افتاده، میشه دراپ، بیس، رالی. دراپ، بیس، رالی یعنی چی؟ یعنی روندمون نزولی بوده، بعد از یک استراحتی دوباره به سمت بالا برگشته. پس کلا 4 نوع حرکت توی بازار برای ما اتفاق میفته. مجدد عرض میکنم، رالی، بیس، رالی که گفتیم به سمت بالا حرکت میکنه. بعدیش چیه؟
رالی بیس دراپ. روندمون صعودی بوده، تغییر فاز میده به روند نزولی. الان فکر کنید روند نزولیه، دراپ بیس دراپ، یعنی همین جوری یک استراحت، یک اصلاح، دوباره ریزش، یک اصلاح، دوباره ریزش، تا اینکه دیگه روند نزولی به اتمام میرسه، دراپ بیس رالی. این 4 تا عبارتی که الان شما یاد گرفتید در رابطه با بیس ها و 4 نوع حرکتی که در رابطه با روندها و بیس ها یاد گرفتید، یک آغاز و یک مقدمه‌ایه که شما اگر بخواید اسمارت مانی کار کنید و بخواید کلا روندها رو درک کنید، لازمه که بدونید صرفا روند صعودی، نزولی یا رنج کافی نیست. این مفهوم ها هم باید یاد بگیرید، چرا که این 4 نوع حرکت کل بازار رو تشکیل میدن. اگر من الان برم روی چارت و بهتون نشون بدم، متوجه میشید که کل بازار به همین صورت، مثلا تایم فریم ساعتی، میبینید که کل بازار همینه. ببینید قیمت داره میریزه، یه استراحت، دوباره ریزش. خب به این میگن بیس. به این اتفاقی که اینجا افتاده، من حالا اینو کوچیک‌تر بکشم، به این میگن بیس. داشته میریخته، دوباره یه بیسی زده، دوباره ادامه ریزش. اینجا یه رالی داشتیم، یه بیس اتفاق افتاده به سمت پایین، رالی بیس دراپ. و میبینید که اینجا کف ها تقریبا برابرن. اگر تایم فریم رو ببریم بالا، اینجا یک بیس میبینید که میشه رالی، که میشه دراپ بیس، حرکت رالیه به سمت بالا. حالا همین رالیه به سمت بالا رو توجه کنید، رالی دوباره اومده پایین، اینجا یه محدوده ساخته، دوباره ادامه حرکت به سمت بالا، رالی بیس رالی، دوباره رالی بیس رالی. الان اینجا ببینید قیمت دوباره وارد فاز رنج شده، یعنی یه رالی داریم، یک بیس داریم. بیسمون ناحیه رنج است، اون ناحیه‌ای که منتظریم یا کف بشکنه یا سقف. حالا اگر سقف بشکنه، خب میشه رالی بیس رالی، به سمت بالا حرکت میکنیم. اگر پایین بشکنه میشه دراپ رالی بیس دراپ. پس کلا این نوع 4 حرکت داخل بازار اتفاق میافتن. توی هر تایم فریمی که بریم اینا رو میبینیم. مثلا من یه تایم فریم رو روزانه کنم، در تایم فریم روزانه شما مثلا یک کندل صعودی به سمت بالای پرقدرت دارید اینجا میبینید. خب اگر که توجه کنید، قبلش ما یه دراپی داشتیم، اینجا یک استراحت کرده قیمت، میبینید همون کندل دوجی، یعنی رنج بوده این یه تیکه، بعد به سمت بالا حرکت کرده. خب اگر در تایم فریم کوتاه‌تر و کوچکتر بخوایم به این مسئله نگاه کنیم، میشه چی؟ میشه رالی بیس، میشه دراپ بیس رالی. اما اگر بخوایم در تایم فریم بالاتر نگاه کنیم، میشه رالی، اینجا یک بیس، دوباره رالی. خب حالا نکته‌ای که اینجا وجود داره اینه که در تایم فریم روزانه مثلا این کندل رو نگاه کنید، یا این کندل رو نگاه کنید، یا حتی همین کندل، 3 تا کندل روزانه رالی به سمت بالا داشتیم که اگر من تایم فریممو کوتاه‌تر و کوچیک‌تر کنم، همون کندل ها خودشون دوباره این 4 تا فاز رو میتونن شامل بشن. یعنی اینکه چی؟ یعنی همون یک کندل رالی به سمت بالا خودش یه رالی بیس رالی بیس رالی، میبینید؟ و دوباره اگر برم روزانه، میبینید که توی این یه تیکه تو تایم فریم پایینتر یه رالی و بیسی اتفاق افتاده که حالا منتظریم ببینیم یا این سقف میشکنه یا این کف میشکنه. خب کل بازار همین، یعنی شما اگر این مسئله رو درک بکنید، روندها رو خیلی راحت تر میتونید متوجه بشید و همینطور مولتی تایم فریم بودن بازار رو خیلی بهتر و واضح تر میتونید درک بکنید. برای اینکه چشمتون به این مسئله عادت کنه، لازمه که شما یک چارتی رو، حالا مربوط به هر ارزی میتونه باشه، باز کنید و بررسیش کنید و ببینید که کجاها رالی بوده، کجاها بیس بوده، کجاها دراپ بوده، که ما با این بیس ها کار داریم. زمانی که شما میخواید معامله بگیرید، اگر به ویدیو اوردر بلاک ها
یه سر بزنید میبینید که در واقع همون بیس ها رو ما ازشون استفاده میکنیم تا یک معامله بخوایم بگیریم. حالا این بیس، الان من اینجا رو یه بیس در نظر میگیرم به این بزرگی هست، توی مبحث های بعدی بهتون یاد میدم که چی جوری باید این بیس ها رو بهینه کنید مثلا فقط بشه این. حالا این بیس ها برای اینکه بخوایم بهینه‌شون کنین یه چند تا ویژگی میخوام بهتون بگم که هر بیسی باید داشته باشه. بیس ها در قالب کلی دارم بهتون میگم 3 تا ویژگی دارن و باید این 3 تا رو داشته باشن که ما بهشون بگیم بیس. 1. ورودی خوب. اگر توجه کنید داخل اوردر بلاک ها هم ما این موارد رو داشتیم، در واقع اونا هم همین بیس بودن دیگه. 2. خروجی خوب. یعنی چی خروجی خوب؟ یعنی اینکه قیمت وقتی میخواد از یه بیسی خارج بشه با قدرت خارج بشه، یعنی اینجوری با انرژی کم خارج نشه. این یعنی خروجی خوب. مورد سوم که توی اوردر بلاک ها هم بودش تعداد کندله. ما هر چقدر که بحث بیس ها رو ریزتر و ریزتر و ریزتر بشیم این شرایطمون بیشتر میشه. چرا؟ برای اینکه ما اون بیسی رو، اون ناحیه رو پیدا کنیم که با اطمینان خاطر بیشتری بتونیم روش معامله کنیم و صرفاً این نباشه که بگیم خب من اینجا یه بیس پیدا کردم، این 3 تا ویژگی رو داره، من بیام روش معامله کنم. خیلی راحت ممکن است این بیس شکسته بشه. چرا؟ چون که خب اون ویژگی های بعدی که قراره توی جلسات بعدی بهتون یاد بدم رو ممکن اصلا نداشته باشه. پس ویژگی های یه بیس خوب در قالب کلی این 3 تاست، یعنی هر بیسی به صورت پایه باید این 3 تا رو داشته باشه. تعداد کندل چیه؟ گفتم تعداد کندل هر بیس نباید بیشتر از 3 یا 4 تا باشه. اگر یک بیسی تعداد کندلش یک ناحیه رنجی مثلا شما دیدید 20 تا کندل توشه، یه حرکت صعودی رو سمت بالا داشتیم، ببینید همینجوری یه رنجی 20 تا کندل این توه. خب اگر میبینید یک بیس شناسایی کردید که میزان کندل هاش زیاده، تعداد کندل هاش زیاده، یعنی اون بیس مربوط به اون تایم فریم نیست، برای یک تایم فریم بالاتره. یعنی اگر شما تایم فریم مثلا از ساعتی ببرید به روزانه، میتونید چیکار کنید؟ اون بیس رو شناسایی کنید. بر فرض مثال من اینجا یک بیس دارم. این بیس در تایم فریم روزانه اگر نگاه کنید یک کندله، یک کندل دوجیه که خب گفتیم کندل های دوجی نمایانگر یک ناحیه رنج هستن دیگه، درسته؟ حالا اگر تایم فریمم کوچیک کنم میبینید توی این رنج چند تا کندل وجود داره. خب تعدادش طبیعتا خیلی بیشتر از 3 تا 4 تاست که ما برای شرایط بیس در نظر گرفته بودیم. پس میفهمیم که برای یک تایم فریم بالاتره. من اگه برم تایم فریم 4 ساعته میبینید که مجدد تعداد کندل ها زیاده. اگر برم تایم فریم روزانه میبینیم که درست میشه این بیس برای تایم فریم روزانه یا حتی 12 ساعته است، چون که تعداد کندل هاش درست در میاد. پس به این روش شما میتونید که بیس ها رو شناسایی بکنید و خیلی راحت شرایط مناسب معامله رو داشتن روشون معامله بکنید که شرایط بیس ها رو توی ویدیوهای بعدی خدمتتون با بیشتر بازش میکنیم تا بیشتر آگاه بشید نسبت به این مسئله. امیدوارم که این ویدیو مورد استفاده شما عزیزان قرار گرفته باشه. موفق و مایت باشید. روز خوش.